سلام، صبا هستم. امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدید به کانال خودتون. ویدیوی امروز ادامه تجربه نزدیک به مرگ خانم شبنم مدبری هست و قبل از دیدن این ویدیو حتما اول قسمت قبل رو ببینید. بسم الله الرحمن الرحیم. شبنم مدبری هستم، نویسنده کتاب شکوه دیدار. این کتاب بر اساس تجربه واقعی من هست که از تجربه نزدیک به مرگی که داشتم کتاب رو من نگارش کردم. و حضرت فرشته وقتی که اومدن دیدم یه دونه از این نوارایی که این کسایی که تو کار تاسیسات و اینها هستن دور کمرشون میبندن، اصطلاحاً توش ابزار میذارن. من مثلا تو اونا بعد دیدم ایشون یه دفعه نگاه کردم دیدم دور کمر ایشون یه کمربنده بسیار بزرگ حس کردم، مثلا یه چیزی مثل چرم، شاید اینجوری حس کردم که بستن یه چیز خیلی محکم. بعد چیزهای مختلفی داخل این کمربند گذاشتن. یه دفعه دیدم که یه دونه ایشون یه جفت بال بسیار بزرگ داشتن. من دستی مثل دست انسان ندیدم برای ایشون، اما یه جفت بالی دیدم شبیه دست کار میکرد، یعنی کوچیکتر از اون بود، مثل دست اینجوری میتونه باز و بسته بشه اون بال کوچیک. و بعد دیدم یه سیمی آوردن بیرون از اونجا. من نگاه کردم گفتم چیه این از این آقا اومد بیرون. بعد نگاه کردم دیدم یه چیزی مثلا چجوری بگم، مثل فیبر نوری. خب یه سیم مثل فیبر نوری، دو رنگ سفید و مشکی بود، تو هم دیگه انگار بافته بودن، تنیده بودن تو هم، دوتا رشته سیم سفید و سیاه رو تو هم دیگه بافته بودن و نور داشت این سیم. یه سیم بسیار بلندی بود و ایشون آوردن بیرون و یه دفعه به من گفتن که نترسی. باز دوباره تکرار کردم برای بار دوم، نترسی، میخوایم بریم مسیر رو میخوایم بریم که ممکنه چیزهایی که باعث بشه که تو بترسی، پس تو باید خودتو بچسبونی به من. پس یه دفعه دیدم که این من شگفت انگیز که گفتم چه شکلی بود اونو گرفت. یه دفعه از این حالت سر شد گرد، اون چیزی که من دیده بودم اون شد مثل سر. بعد از این ناحیه مثل گلو پیچید، یه چیز رو همون سیمو پیچید دوره این گلوی من و من یه دفعه اعتراض کردم. بعد دیدم که برگشتم گفتم که آقا این چی کارم دارید میکنید آقا؟ من یادم اینو گفتم، اعتراض کردم، گفتم آقا چی کار دارید میکنید؟ و ایشون برگشت گفت نترس. گفتم که نترس، میخوایم بریم سفر. به من گفت و تو باید خودتو بچسبونی به زیر بالای من. دیدم این من شگفت انگیز و یه دفعه اینجوری برداشت زد زیر بغلش یعنی زیر بالش، بعد زیر اون بال بزرگا زد. بعد دیدم یه چیز کوچولی انقدی مثلا زیر بال یک فرشته با اون عظمت اون زیر موند. بعد این سر سیمو گرفت توی اون بال کوچیکه، به اصطلاح ما میگیم دست ولی دست نبود، پیچید دور اون و اینجوری بالش رو و منو زد اون زیر. بعد گفتش که بریم. وقتی که این کار رو کرد خیلی عجیب بود برام. من اون لحظه دیدم که حس کردم چقدر زیر این بال ایشون چقدر گرمه، چقدر پر از امنیته. همه وجودم شد که حس اعتماد به هم دست داد. یک ذره از ایشون نترسیدم، یک ذره نگران نشدم، فقط میدونستم باید به ایشون اعتماد بکنم. هرچی هم که میگن بگم چشم، من این رو یعنی به من گفتن. و بعد شروع کردیم به پرواز. از زمین دیگه خارج شدیم. تا اون لحظه که ایشون اومدن من باز همچنان توی موقعیت زمین بودم، البته از خارج از زمین گفتم لایه های زمین بودم، ولی از اون جایی که ایشون اومدن دیگه زیر بالشون منو قرار دادن و ما شروع کردیم به پرواز. یکی یکی سیارات رو پشت سر گذاشتیم. خیلی عجیب بود برام.
و به قدری جالب بود خیلی چیزهای زیادی من یاد گرفتم توی مسیر، خیلی چیزهای مختلفی رو دیدم. بعد شروع کردم به یکی یکی این سیارات رو طی کردم. عجیب ترین قسمت این سفر من دیدار با اقمار سیاره مشتری بود. خیلی برام عجیب بود که من بعد از اینکه به اصطلاح این تجربه‌ام که یادم اومد و اینا رو خودم بررسی می‌کردم، واقعا برام عجیب بود. من قمرهای مشتری رو، سیاره مشتری رو واقعا دیدم. اونقدر ایشون مثل یک خلبان ماهری این سفینه رو انقدر قشنگ هدایت میکرد که یه دونه سنگ، یه دونه جرم آسمانی به ایشون اصابت نکنه. بعد انقدر برام جالب بود، ما در مدار قمرهای مشتری قرار گرفته بودیم، نه یکی نه دوتا. انقدر جالب بود انگار یه دونه نخ برداشتی این اجرام آسمانی رو به این نخ تسبیح انداختی توی اون، بعد اینجوری اینا دارن حرکت میکنن، دور یک محور میچرخیدن این سنگا، این اجرام آسمانی باز دوباره از خودشون چیز نمیکنن، دور اون محور میچرخیدن. اینقدر جالب بود، انگار یک فضای بسیار بسیار هوشمندی به اینا حاکمه و ما و حضرت فرشته از ما بین اینا رد میشد بدون که مثلا به اینا بخوره یا اونا به حضرت فرشته بخورن یا بیاد به این سفینه بخوره. خیلی برام جالب بود و عجیب، خیلی برام جالب بود. وقتی که دیدم با خودم فکر میکردم، گفتم چقدر چیزای قشنگی دارم میبینم، این هم یه بخش دیگه از این زیبایی هاست. بعد بیس فضا رو خیلی جالب بود برام، بیس فضا تیره بود و این سنگا رو خیلی قشنگ میتونستم ببینم، مثلا رنگشون رو میتونستم ببینم. من اقمار مشتری رو رنگاشون رو میتونستم ببینم. مثلا یکی از اونها رنگش به زردی میزد، یکی از قمرهای مشتری مثل یک نواری دور تا دور این سیاره بودن، ولی سیاره مشتری اونورتر بود و ما یه مسیر رو طی کردیم. بعد رفتیم سمت، دیدم از دور یه دونه سیاره بسیار بزرگ، جرم آسمانی خیلی بزرگ که سنگی هست، از اون دور داره خودشو نشون میده، ولی دیدم روش انگار یه غباریه. بعد خیلی برام جالب بود، انقدر دوست داشتم مثلا برم نزدیکش بشم ببینم این دیگه چیه. ما حالا که این همه جرم سنگی دیدیم، رنگ و برنگ، کوچیک بزرگ دور هم میچرخیدن، ما از وسط اینا به اصطلاح عبور میکرد، حضرت فرشته عبور میکرد و برام خیلی جالب. بعد که رفتیم دیدم که یه دونه سیاره بسیار زیبا رو من دیدم. بعد دیدم خطوط داره، خطوط افقی روش داشت این سیاره. هرچی نزدیکتر می شدیم می دیدم چقدر بزرگه این سیاره، انقدر خوشم اومده بود. نزدیک که شدیم بعد دیدم خطوطش رو قشنگ‌تر دیدم، خطوط افقیش رو قشنگ‌تر دیدم. بعداً من فهمیدم، یعنی بعد از این که دیگه به اصطلاح از کما اومده بودم بیرون و دیگه بعداً این خاطرات یادم اومد، من فهمیدم که مشتریه و اقمار مشتری رو هم خیلی مطالعه کردم که ببینم به چه صورتی هستش. ولی خب به چشم دیدم، مثلا دیگه به مطالعه زمینی من کاری نداشتن اینا. خیلی برام این قسمت جالب بود به خاطر اینکه وقتی که رفتم سیاره مشتری رو دیدم، از کنار سیاره مشتری ما رد شدیم. بعد نگاه کردم دیدم که حضرت فرشته که منو زده بود زیر بالش، نگاه کردم دیدم سیاره چقدر بزرگه، خیلی بزرگتر از حضرت فرشته بود. چون من اون لحظه متوجه شدم که فرشته چقدر بزرگه، ولی در مقایسه با این سیاره مشتری دیدم که خب نه، مثلا بزرگتره. بعد ما رد شدیم، خیلی حالا چیزای جالب زیادی دیدم. کنار مشتری که رد شدیم یه لحظه احساس کردم یه چیزی مثل کنجکاوی، یه لحظه احساس کردم یه چیزی مثل پرسش تو ذهنم پیش اومد که گفتم چقدر قشنگ بود، بذار یه بار دیگه نگاه کنم. بعد از زیر بال حضرت فرشته اینجوری انگار که مثلا چشامو بیارم بیرون و اون من کوچولو، من شگفت انگیز این دفعه دیگه کنجکاویش گل کرده بود.
بعد گفتم بذار یه نگاه دیگه بکنم به این سیاره، چقدر خوشگل بود، چقدر قشنگ بود، چقدر بزرگ بود. همونجوری که نگاه میکردم یه دفعه دیدم یک موجود بسیار بزرگ، چندین برابر خود سیاره مشتری، نمیدونم بگم 10 برابر، نمیدونم چند برابرش چقدر بگم، اونقدر این موجود بزرگ بود. یک موجودی که ببینید موجودیت داشت و نمیتونم بگم انسان، شاید یک فرشته‌ای که نگهدارنده مشتری باشه. من اینو دیدم. وقتی که از کنار مشتری رد شدیم اومدیم سمت بالا، من اینجوری نگاه کردم دیدم یک موجود بسیار بزرگ، شبیه یک مرد خردمند، یعنی شبیه یک انسانی که یک سنی داره، مثلا میان ساله، خب نه پیر، سالمندی که به اصطلاح آگاه، خردمنده. موهای جوگندمی داشت تا روی شونه‌اش، بعد اینجوری موهاش رو از فرق وسط سرش باز بود و این موها تکون میخورد. بعد دیدم که یک لباس بسیار زیبایی تن اینه، نمیدونم جنس لباس چی بود، یه چیزی شبیه لباس. حتی دیدم آستینای بلندی داره و آستیناش تکون میخورد، انگار باد این آستینا رو تکون میداد. بعد دیدم این خردمند سیاره مشتری رو تو دستاش، بعد دستای کشیده، لاغر کشیده. بعد دیدم این سیاره مشتری اینجوری تکون میده. یعنی این منظره اصلا فوق‌العاده برای خود من عجیب بود. بعد یه حرکتی که کرد سیاره مشتری تکون خورد، آروم آروم اینو تکون داد. بعد لباسهای این خردمند شبیه رنگ اون سیاره بود و سیاره لباساش رنگ همین لباسای این خردمند بود، یعنی دو رنگ بود لباساش، تیره و روشن بود، یه چیزی شبیه آبی بسیار کم رنگ، نیلی خیلی کم رنگ. زمانی که مشتری رنگش به خاطر گازهاش، به خاطر اون جنسی که داره، این لباس شبیه اون خود مشتری بود و اینو تکون میداد. بعد همینجوری که داشتم رد می شدم می اومدیم بالاتر، بعد دیدم که از خودش صدا تولید میکرد، انگار اینجوری مثلا با فرض کنید که یه چیزی میخوایم برداریم تکون بدیم، مثلا اینجوری زور میزنیم، اینجوری خم میشد، انگار اصلا استخونی تو بدن این موجود نبود. خود این موجود انگار جنس خودش انگار گاز بود. نمیدونم چه جوری بگم چه جنسی داشت، شاید اصلا این کلمه رو به کار میبرم، نمیدونم تعبیر درستی یا نه. یعنی منظورم اینه با این سیاره این انعطاف پذیر میشد و اینجوری برمیگشت باز دوباره وای میستاد و نمیدونم اصلا پاهاش به کجا وصل بود، پاهاش رو کجا قرار گرفته بود، ولی از خودش صدا در می آورد. بعد وقتی که نگاه کردم داشتم محو تماشای زیبای این خردمند بودم، یه دفعه دیدم زیر سیاره مشتری، جایی که دیگه ما رد کرده بودیم، زیر سیاره مشتری رو نگاه کردم دیدم چرخدنده، 2 چرخدنده بسیار بسیار بزرگی دیدم دارن میچرخن و این چرخدنده ها که میچرخیدن صدا داشتن. الانم صداشون یادمه. در فضا انگار خالیه، صدا اکو میشه، مثل جلوی کوه چجوری مثلا وقتی که صحبت میکنیم صدامون اکو میشه، صدا میپیچه، اینجوری صدا میپیچید اون فضا. و این چرخدنده ها به رنگ طلایی، حالا جنسش رو نمیدونم ولی جنس فلزی بود، مثلا اینجوری حس کردم، حالا چی بود واقعا طلا بود و من اینو دقیق نمیدونم، ولی میدونم که رنگشون طلایی بود. جفت چرخدنده ها یکی کوچیکتر یکی بزرگتر زیر سیاره مشتری بود. واقعا برام عجیبه. ببینید من این چیزا رو با چشم روح دیدم، با چشم یک انسان ندیدم. شاید براتون سوال پیش بیاد بگید که سیاره مشتری چیه، مگه این شکلیه، مگه مثلا میتونه نگهبان داشته باشه، مثلا مگه میتونه مثلا چرخدنده بچرخه. من این رو با چشم روح هم دیدم، با چشمای سرم که ندیدم اینا رو. سر اونجا اصلا معنا نداره چشم سر اونجا.
یعنی با تمام وجودت تو وجود میشی، تو میشی نگاه، یک نگاه ماورایی. من اینا رو با نگاه ماورایی دیدم و چیزهایی رو دیدم که در ماورا به من نشون، یعنی در عالم معنا به من نشون دادن اینا رو. و از این مسیر ما اومدیم که عبور بکنیم. یه دفعه‌ای خیلی خوشایند بود برام، خیلی خوشحال شدم از اینکه این چیزا دیدم. اومدم که به مسیر بالا نگاه کنم که داریم با حضرت فرشته میریم. یک دفعه‌ای دیدم که یه دونه دوربین به اندازه کل فضا بسیار بزرگ، یک دوربین سیاه رنگ، دور تا دورش انگار لامپ‌های LED کار گذاشته بودن. دور تا دور لنز این دوربین روشن بود و من یه دوربین دیدم. یه دفعه نگاه من شگفت‌انگیز، یعنی دو تا سوراخی که رو صورتم بود، حالا مثلا من بهش میگم چشم، چی بود؟ خودش شبیه دوربین بود. یه دفعه این دوتا با هم دیگه نگاهاشون با هم تلاقی پیدا کرد. اون داشت از من فیلم برداری میکرد، منم اونو دیدم یک لحظه. بعد تازه اونجا فهمیدم من فقط تنها نیستم، من فقط نگاه نمی کنم، یه دوربینی هم داره منو نگاه میکنه، یه دوربینی هم داره از من فیلم برداری میکنه. اگه صدایی هست اون این صدا رو داره ضبط میکنه، منو داره نگاه میکنه، منو داره ردیابی میکنه این دوربینه. خیلی برام عجیب بود. و یه دوربین کوچیکتر هم کنار این دوربینه بود، ولی اون یه مقدار با چند درجه، چند زاویه بگیم که درجهش با این فرق داشت، یعنی اون بیشتر سمت چپ داشت فیلم برداری میکرد، اما این دوربین بزرگه، یعنی این دوربین اصلیه، روی من و روی حضرت فرشته زوم بود و داشت از ما فیلم برداری میکرد. در واقع توی فضا من متوجه شدم که ببینید یه دونه جسمم بود که افتاده بود روی زمین. اون لحظه که قبل از اینکه چشام بسته بشه انگار یک دوربینی داشت روی زمین از من فیلم برداری میکرد. خب اون چیزایی که من توی زمین دیدم، همکارامو دیدم یا اون چیزی که بر من پیش اومد، انگار اونجا یه دوربینی هم اونجا مثلا بودش، وجود داشت. بعد وقتی که من از کره زمین اومدم بیرون، تو بالای کره زمین که قرار گرفته بودم یه دوربینی بود، خب که اینا رو داشت به من نشون میداد، میگفت این روح و این من شگفت‌انگیز این شکلیه. اون شکل بامزه‌ای که داشت، اون شکل جالبی که داشت، با اون دوتا چشم بیضی که داشت، اینو یک دوربینی انگار روی اون زوم کرده و اینو داشت نشون میداد. وقتی که ما از مسیری که با حضرت فرشته هم رد شدیم و اومدیم در فضای بالاتر قرار گرفتیم، اون دوربینه بودش که داشت از ما فیلم برداری میکرد. یعنی در واقع میشه یه دونه جسد من که افتاده زمین، یه دونه خود اون من شگفت‌انگیز یا اون روح من، و یه دوربین دیگه‌ای که اینجا داشت فیلم برداری میکرد که من بهش میگم شاهد، ناظر، دوربین ناظر، دوربین شاهد. اون داشت از تمام صحنه ها فیلم برداری میکرد، صداها رو ضبط میکرد، ما رو ردیابی میکرد، اصلا زوم کرده بود روی من این دوربین. و نگاه کردم، یه لحظه دیدم که پشت این دوربین یه سایه احساس کردم، یه چیزی مثل سر تکون خورد، یعنی انگار پشت این دوربین مثلا یه فیلم بردار هست، پشت دوربین فیلم برداری انگار یه فیلم برداری وایساده داره فیلم برداری میکنه. بعد مجسم کنید که توی دونه فضای کاملا تاریک که فقط نور ستاره ها بودش، چون در فضایی که ما داشتیم هر چقدر میرفتیم بالا دیگه از سیارات خبری نبود. جایی که سیارات رو دیدم، چرا خب اجرام سنگی رو دیدم، شکل‌های مختلف این سیارات رو میدیدم، خوشحال میشدم، خوشم میومد، خیلی برام جذاب بود، خیلی جالب بود. تازه اونجا متوجه شدم که حضرت فرشته به من گفتن که تو مسیری که داریم میریم از هیچی نترس، اگرم ترسیدی خودتو بچسبون به من. که این بعد وقتی که احساس میکردن که یه خود من دچار ترس شدم یا شاید دچار هیجان
خیلی زیادی شدم، این سیم رو تکون میدادن ایشون، اینجوری سیم رو تکون میدادن که یعنی حواسم بهت هست و اینو که تکون میدادن من خودم رو اینجوری بیشتر میچسبوندم به ایشون، چون واقعا یه خود این صحنه ها برای رعب‌آور بود. مثلا من وقتی که این دوربین رو دیدم، تصور این که در یک فضای کاملا که بیسش سیاهه و کسی دیگه مثلا به جز تو این فرشته نیست، تصوری که یه دوربینی داره از تو فیلم برداری میکنه و روی تو زومه و یه سایه‌ای که حس کردم، من یه دوچاری ترسی شدم، دوچاری رعبی شدم اون لحظه. دور دوربین شایدم چشم بوده، خود دوربین ببین لنزش اینقدر آدم اصلا میترسید. حضرت فرشته به من گفت نترسی ها. من گفتم بر چی بترسم؟ اینقدر نور و چراغ و خوشگلی و مشکلی، من چرا بترسم؟ هیچ به من میگید نترس. گفتم چشم، سرمو تکوندم گفتم بله اوکی نمیترسم. گفتم آخه اینقدر اینجا چیزای قشنگ، ولی گفت تو سفری که داری میری چیزای عجیبی میبینی که نترس، هر وقت ترسیدی خودتو بچسبون به زیر بعد من به قدری میترسیدم که خب خوبه که من با حضرت فرشته دارم مسیر رو ادامه میدم. مسیری نیستش که خود این موجود، خود این روح مثلا بخواد تنهایی بره، چون چیزای پر از هیجان زیاد هم من تو مسیر دیدم. و ما از این چیز سیارات رو که دیدیم، مشتری رو هم که دیدم و این دوربین رو هم که دیدم، همچنان این دوربین از ما فیلم برداری میکرد. یعنی همچنان حاضر بود، همچنان شاهد تمام صحنه ها بود که من داشتم اینا رو با چشم خودم که میدیدم. یه دونه دوربین هم لنزش رو ما زوم بود و اون هم داشت ما رو نگاه میکرد، به اصطلاح دنبال ما بود، همراه ما بود. بعد دیگه ما توی مسیری افتادیم، مسیر رو ادامه دادیم، از مسیر سیارات دیگه خارج شدیم و ادامه داشت سفر ما. ما همچنان داشتیم میرفتیم با سرعت خیلی زیادی. حضرت فرشته در حال صعود بود، به صورت میرفتیم بالا، یعنی فضا رو طی میکردیم. اونقدر فضا بزرگ هست و اونقدر فضا بی انتهاست. هر کدوم از مسیری که ما میرفتیم یه مرحله انتقال صورت میگرفت، یعنی از یک موقعیتی به موقعیت دیگه ما منتقل میشدیم. همچنان در حال طی این فضا بودیم و فضا تموم نمیشد و ما به این خونمون و من به این خونم نمیرسیدم. خیلی مسافت زیادی رو ما طی کردیم. دیگه جوری شد که فضا کاملا فقط ستاره ها از دور ما میدیدیم، ستاره ها رو. بیس فضا از نظر من سیاهه. ستاره ها اومدن بیس فضا رو پر از نور کردن، ولی خود فضا سیاهه. اون چیزی که من دیدم به نظر من فضای یه جای تو خالی و سیاهه با ستاره های زیبایی که اومده اینو تزیین کرده. خب مثل میمونه که شما یه پارچه سیاهی داشته باشی، بیایی با مثلا ستاره کوچولو یا یه پولک کوچولو یا یه سنگ کریستال کوچولو اینا رو تزیین کنی. یعنی بیس فضا رو من سیاه میدیدم، تیره میدیدم، سیاه میدیدم. و ما شروع کردیم در این فضا رفتیم، همچنان در حال سرعت بالا بود. نمیدونم سوخت این سفینه چی بود، سوخت هسته‌ای بود، چی بود که تمامی نداشت، تمام نمیشد و ما همچنان در حال ادامه مسیر بودیم. بعد وقتی که مسیر رو خیلی رفتیم ادامه دادیم، یک دفعه باز با یه منظره عجیب دیگه‌ای باز روبرو شدم. همش پر از هیجان بود این سفر، پر از چیزای قشنگ بود. می‌دونید تا یه چیزی میومد، به قول خودمون ما زمینی‌ها، تا می‌خوایم یه چیز رو تحلیل کنیم می‌دیدیم مثلا یه چیز دیگه، یه چیز جالب دیگه، یه اتفاق جالب دیگه پیش میومد می‌دیدیم. حضرت فرشته براش عادی بود. خب معلوم بود که بلد این راهه، به قول خودمون معلوم بود که راهنمای این راهه، یعنی این راه خیلی رفته اومده. شاید من نمیدونم حالا چند بار رفته، ولی خب هیجانی که من داشتم خب ایشون نداشتن قاعدتاً.
من خیلی هیجان داشتم تو هر مسئله. وقتی که میدیدم سر تا پا ذوق میشدم، سر تا پا لذت میشدم. یک دفعه دیدم که همینجوری که ما داشتیم مسیر رو میرفتیم، یه دفعه یه دونه دایره بسیار بزرگ توی اون فضای سیاه که میگم فقط ستاره های آسمون روشنش کرده بودن ظاهر شد. عجیب بود برام. خدایا دیگه اینجا این چیه؟ و اینا همینجوری داشتم فکر میکردم که سر در بیارم از اونجا، به قول میگم معنیشو بدونم. یه دفعه دیدم ما هر لحظه داریم به اونجا نزدیکتر میشیم. فهمیدم مسیری که ما الان مرحله بعدی، موقعیت بعدیمون اینه که وارد اونجا بشیم، از اون وارد این قسمت بشیم. و من شوق این که خدایا کی میرسم بخونم همچنان تو دلم بود، ولی یاد گرفتم که باید صبر بکنم. حضرت فرشته به من گفتن که سوال نپرس تو مسیر، حرف نزن، سوال نپرس، فقط لذت ببر و نترس. من دقیقاً ایشون این چیزی که گفته بودن نه سوال میکردم، بعد نه هیچ چیزی از ایشون سوال نمیکردم و فقط دوست داشتم که با هم دیگه این مسیر رو ادامه بدیم. ولی خب خیلی طولانی بود و واقعا نمیرسیدیم هر چقدر که حس میکردم که داریم میریم. بعد یه دفعه دیدم که کلاه ایشون که یه رادارای مخصوص روی کلاه ایشون بود شروع کردم به تولید صدا. بعد دیدم که این کلاه ایشون یه چیزی مثل آنتن روی کلاه ایشون بود، شروع کرد به حرکت کردن، تکون خوردن. بعد اون ناحیه‌ای که میگم ناحیه سیاه، یعنی سیاه دیگه کمترین چیزی که میتونم بگم به این منطقه، به قدری سیاه بود. اون ورترش که نگاه میکردم ستاره هایی بود که آسمون رو روشن کرده بود و من این ستاره ها رو میدیدم. از دور سوسو میزدن و زیبا کرده بودن و قشنگ کرده بودن، ولی این منطقه‌ای که میگم اصلا هیچ نوری نداشت، کاملا سیاه. شما فکر کنید که یه دونه دایره سیاهی رو یه جا بکشید، انقدر این سیاه بود که میگم بسیار بسیار سیاه بود، یک ذره نور هم دیده نمیشد و ما با سرعت به این مسیر داشتیم ادامه میدادیم. بعد وقتی که نزدیکتر شدیم دیدم که کلاه ایشون که آنتن روش بود شروع کرد به حرکت کردن. این آنتن ایشون صداهایی رو میگرفت که از خودش عکس‌العمل نشون میداد. بعد این صداهایی که میگرفت از طرف آنتن ایشون چیزهایی مثل تق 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 جرقه میزد و تق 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 همینجوری داشت صدا تولید میکرد. از اون طرف صدا میومد یه چیزی مثل آژیر خطر و ما به این منطقه داشتیم نزدیکتر میشدیم. برای خودم هم خیلی عجیب بود. گفتم ما که با این آرامش اومدیم این همه راهو، این صداها ببینم چی به ما میخواد بگه. من داشتم گوش میکردم ببینم که چه عکس‌العملی باید ما نشون بدیم و این حضرت فرشته میخواد چیکار بکنه. یک دفعه دیدم که این صداها همینجوری شدیدتر شد. هر چقدر که حضرت فرشته به اون منطقه نزدیکتر میشد من میدیدم صداهای آژیر خطر میومد. صدای آژیر خطر، آژیرهای بسیار بسیار بلند که توی فضا میپیچید، واقعا رعب‌آور بود برای آدم. یعنی اصلا آدم احساس وحشت میکرد. بعد اون لحظه من احساس کردم که خیلی نیاز دارم که خودم رو بیشتر به حضرت فرشته بچسبونم. بعد ایشون این سیم رو اینجوری تکون دادن و من بیشتر به ایشون چسبیدم، چون یه مقدار احساس ترس به من دست داده بود اون لحظه که خدای این صداها چیه. من داشتم گوش میکردم که تحلیل کنم که دقیقا ببینم که چیه. بعد دقیقا اینو فهمیدم که جایی که داریم میریم انگار که به ما اجازه ورود نمیدن، چون من اجازه سوال که نداشتم که سوال بپرسم، خودم گوش میکردم که ببینم تحلیل کنم. بعد حس کردم جایی که ما داریم به سرعت به سمتش داریم میریم به ما اجازه ورود نمیدن. یه نوع آژیر خطره، انگار یه دونه منطقه بسیار هوشمندیه و از اونجا یه نفر نشسته داره اینو نگاه میکنه و ما رو داره نگاه میکنه و به ما اجازه نمیده.
کلاه ایشون هم عجیب داشت میچرخید. بعد یه مقدار که نزدیکتر شدیم، من که این حس رو پیدا کردم که اینا به ما اجازه نمیدن که ما وارد بشیم، بعد دیدم حضرت فرشته داره این مسیر رو یه مقدار چند درجه زاویه رو داره تغییر میده. یک دفعه نگاه کردم دیدم اون منطقه که به ما اجازه نمیدادن وارد بشن، یه دفعه دیدم یه چیز قرمز سیاه، یه چیزی که انگار داره میسوزه. خدایا چه منظره عجیبی بود. یه چیزی که داره میسوزه و به ما هم اجازه نمیدن که ما وارد بشیم. من این رو دیدم، یعنی مثلا من متوجه شدم که به ما اجازه نمیدن، اجازه ورود به ما نمیدن و دیدم که یه منطقه‌ایه که یه چیزی در حال سوختن انگار و تمام انگار مواد مذاب داره جاری میشه و وقتی که ما از اون منطقه یه مقدار که مسیرمون رو به اصطلاح زاویه رو تغییر دادیم، به سمت چپ متمایل شدیم، من رد که شدیم اون منطقه رو، یه دفعه دیدم از اون منطقه دود بسیار بسیار غلیظی تمام همه جا رو برداشته. بعد این دود رو من یعنی دیدم. چجوری دیدم؟ ببین بالهای حضرت فرشته خودش نور بود. اون نور اونجا به چند شکل تأمین می شد. یکی این که وجود ایشون اصلا نور بود. وجود این سفینه یا این وسیله که سوار شده بودن نور بود. روی بدنه این قسمت سفینه ایشون تمام پنل‌ها مثل پنل‌های خورشیدی بزرگ همش نورانی. بالای ایشون تمام دور تا دورش نور بود. وقتی که ایشون بال می‌زدن این بال از جنس نور بود، فضا رو روشن می‌کرد. بعد اون روح یا اون من شگفت انگیز که من بودم خودش یه تیکه نور بود. این نورها دست به دست هم میداد، راه رو روشن می‌کرد مثل پروژکتور، یا مثلا مثل لامپ مثلا خودرویی که داریم شب رانندگی می‌کنیم نور میندازیم مثلا جاده تاریک رو می‌بینیم، اون شکلی عمل می‌کرد. بعد مسیرمون رو ادامه دادیم به سمت تونل. یه مقدار زیادی که رفتیم یه دفعه دیدم که به یه جای دیگه ای ما رسیدیم. بعد دیدم ایشون سرعتشون رو کم کردن. جالب بود برام. بعد من ذوق کردم، گفتم خب ایشون سرعتشون رو کم کردن، احتمالاً دیگه ما داریم میرسیم به خونه. خیلی خوشحال شدم. بعد دیدم که یه لحظه اومدن این سیمی که دور گردن من بود به اصطلاح، اینو شروع کردم به باز کردن، شروع کردم به شل کردن، بعد اینو باز کرد. بعد یه دفعه نگاه کردم دیدم که یه تونل ظاهر شد، یه تونل رو دیدم. بعد یه لحظه به من حضرت فرشته گفتن که اینجا یه لحظه وایسا، با من کار دارن، فرمان جدیدی داره میاد. به من گفتم که خدایا، ایشون هم به من گفته بود سوال نکن، منم اصلا سوال نمیپرسیدم تا خودم بفهمم که چی به چیه، تو کنه قضیه خودم بفهمم. بعد حس خوبی به هم دست نداد از این حرف ایشون. سر تا پا شوق بودم، سر تا پا شعف بودم، سر تا پا شادی بودم. این همه راه اومده بودیم، انتظار نداشتم خبری به من برسه که خوشایند من نباشه. حالا من چیزهایی که داخل تونل دیدم، اونجایی که وارد شدیم، در این موقعیت جدید ما تو یک دنیای دیگه، تو یک عالم دیگه وارد شدیم. هر کدوم از این چیزهایی که من میدیدم یک عالم بود، یک لایه‌ای از عالم بود، یک پرده‌ای از عالم بود. پرده اولی رو میزدی دومی میومد، دومی رو میزدی سومی میومد. عالم مثلا شماره 1 که واردش میشدی اون ورتر میرفت، دومی اونجا بود، سومی، همشون تو هم دیگه تنیده شده بودن. انگار برداشتی با یه قلابی یه نخی رو بافتی به هم دیگه، اینا هم دیگه رو داخل هم دیگه بودن، تنیده در هم بودن. یعنی یه بار دیگه که من نگاه میکردم دیدم همشون دارن میشن یک، همشون صورتاشون چند تا بود،
یعنی روح شاهد این عالمی که صورتهای مختلف رو میبینی همه میان میشن یک. اونجا باز میدیدم که اینجوریه. من یک لحظه با خودم گفتم که چه خبری هست که حضرت فرشته این سیم را از گردن من باز کرد، از این روح من باز کرد، این سیم نورانی رو، این کابل نورانی رو. داشتم به این موضوع فکر میکردم که حضرت فرشته گفت که اینجا بایست، فرمان جدید داره میاد. و توی اون عالمی که قرار گرفتم، یعنی توی موقعیت جدید که قرار گرفتم، باز دوباره بسیار بسیار مناظر جالبی دیدم. میترسم حوصله بیننده های ما دیگه سر بره، انقدر جزئیات زیاده. برای خود من بسیار جالبه، ولی خب این جالب بودن منوط به اینه که بر هر کدوم از اینا 1 ساعت باید حرف بزنم. در این تونل چه چیزهایی دیدم، چه چیزهای جالبی دیدم، اصلا کجا بود، چی بود. فقط یه گوشه از اون بهتون بگم. از پایین نگاه کردم، یک تونلی رو دیدم که دیواره های این تونل همش سیاه بود، سیاه پر از دوده. قبل از اینکه این قسمت، این خاطره تجربه من به یادم بیاد، هر جایی که وارد تونل می شدم قبل از اون می گفتم این تونل رو من قبلا کجا دیدم، این سنگا رو من قبلا کجا دیدم. سنگ هایی که روشون انگار دوده گرفته، انگار سوختن. خب این تونل وقتی نگاه کردم، پایین تونل این شکلی دیدم، ولی بالای تونل رو دیدم که چیه؟ روشنه. یه دفعه نگاه کردم دیدم چقدر جالبه اون بالا، پر از نور. بعد درخت‌ها اینجوری شاخه‌هاشون تکون می‌خورد و من اینا رو می‌دیدم. یعنی وقتی این منظره رو دیدم دیگه از خودم در اومدم. گفتم این همه مثلا راه اومدیم، خدایا شکر دیگه داریم وارد خونمون میشیم. یعنی دقیقاً فهمیدم رسیدیم خونم. فاصله کمی مونده بود تا خونم. فاصله زیادی نمونده بود. من فاصله زیاد رو طی کرده بودیم. ولی توی اون تونل چیزهایی دیدم، چیزهای جالبی دیدم. یک آن نگاه کردم دیدم داخل اون قسمتی که من دیدم، اون جایی که بهشت بود و اون جایی که باغی بود، درختایی داشت، خیلی به اصطلاح روشن بود. من حضور 2-3 نفر از خویشاوندای خودم رو حس کردم اونجا، بدون که سوالی بپرسم. فهمیدم یکیش عمومه، یکیش پدر بزرگمه. بعد منتظر من بودن برم به اونا ملحق بشم. با هم دیگه میخواستیم انگار یه جلسه‌ای بریم، یه دوره همی داشتیم. بعد اینا فهمیده بودن، خبردار شده بودن. خدا رحمت کنه، عمو کوچیکم رو دیدم، حس عمو کوچیکم رو بهم دست داد. دقیقاً فهمیدم این عمومه. بعد اونم پدر بزرگم بود، یعنی پدر مادرم. بعد اینا با هم قرار گذاشته بودن بقیه رو صدا کنن که من دارم میام. بعد پدر بزرگم دستش از پشت اینجوری زده به هم و همجوری قدم میزد و بی صبرانه منتظر من بودن. و عمومم میرفت و میمد خبر میبرد که مثلا نزدیک شد، داره میاد. ببینید از کجا تا کجا این باغ ادامه داشت. جایی که دیده بودم شروع سفرم تا جایی که انتهای سفرم بود. این باغ به پهنای آسمون‌ها بزرگه. اینقدر میتونه بهشت بزرگ باشه. با خودم میگفتم که خب چیزی نمونده، دارم میام به شما ملحق بشم. از این پای من راحت اونا رو میتونستم ببینم. اونها هم خب توی کار خودشون بودن، منتظر کسی بودن که احتمالاً دیگه بهشون اطلاع داده بودن که خب فلانی داره میاد، باید منتظر باشه. اینا به استقبال من اومده بودن و من با لذت میبردم که خدایا کی میشه من برسم به اون خونم. ای وای اینا منتظر. بعد من عجله داشتم که سریع دیگه برم اونجا و با همون جلسه چیزی که داریم ملحق بشیم. و بعد یه دفعه گفتم که یه پروازی بکنم ببینم حضرت فرشته که به من گفت اینجا بایست با کی قرار ملاقات داره. من اینو چرا درک نکردم با کی قرار ملاقات داره. سوالم که نباید بپرسم، برم ببینم چه خبره. یه خورده که پرواز کردم به سمت ایشون، یه لحظه دیدم که پدرم رو اونجا حس کردم. یعنی اصلا پدرم رو دیدم اونجا که دیدم ملتمسانه
وایسادن و از ایشون یه تقاضایی دارن. من اون لحظه تمام وجودم شد درد، تمام وجودم. دیگه سوال نپرسیدم، دقیق فهمیدم چه خبره. من اون مرد رو شناختم، تقاضاشو فهمیدم برای چی اومده و تمام وجود من درد شد اون لحظه. یعنی واقعا دلم نمیخواست این اتفاق بیفته که چه تقاضایی از حضرت فرشته داشتن. و حضرت فرشته یه سری صحبتایی با پدر کردن و پدرم مصر بود و التماس میکرد، خواهش میکرد، با صدای متضرعانه از ایشون میخواست که دختر منو نبرید دیگه، برش گردونید. و تکرار میکرد، میگفتش حضرت فرشته یه وسیله روی شیئی رو در آوردن، از این کمربندی که رو بدنشون بود در آوردن، یه چیزی مثلا شبیه تبلت. من البته اینو تجربه سال 68 دیدم که تبلتی نبود و گوشی موبایلی نبود و این تکنولوژی نبود و به اعتقاد من تکنولوژی اصلش اونجاست. اینا چیزی نیستش که ما داریم. اگر ما میخوایم ببینیم تکنولوژی چیه، باید ببینیم اونجا چیا هست. یه چیزی رو ایشون در آوردن، جوری باز کردن، پشتش قهوه‌ای تیره بود، روش مثل دقیقاً شبیه تبلت، چراغی داشتن و نوری داشت و تاچ با انگشت کار میکردن. و بعد اون بالی که داشتن کوچیکه خیلی قشنگ اینو در آوردن اینجوری تکونش دادن و بعد به پدر نشون دادن و پدرم نشون داد و من اینجوری سرک کشیدم، نگاه کردم، برگشتن گفتن که ببینید دیگه هیچی نیستش تو صفحه ایشون، تموم شده دیگه، رسالت ایشون تموم شده، چیزی دیگه ندارن اینا توی بخواد انجام بده، باید برن به خونه‌شون. به پدرم گفت. بعد پدر اصرار کرد، مصرانه اصرار کرد و ایشون برگشتن گفتن که من نمیتونم، من اختیار ندارم این کارو بکنم، من خودسر نمیتونم این کارو بکنم، شما باید صبر کنید تا فرمان جدید بیاد. تازه من فهمیدم کسی که مانع به اصطلاح ادامه سفر ما هست پدرم هست. ایشون نمیذاشتن دیگه ما این چیز بشیم، بریم جلوتر از این. چیز زیادی هم نمونده بود، ما مسیر زیادی رو طی کرده بودیم و مسیر بسیار بسیار کمی مونده بود که من از این تونل باید وارد می شدیم و می رفتم داخل تونل. اونور تونل خونم بود، اونور تونل عزیزانی که میگم همه این چیزایی که دیدم اونور تونل بود و پدرم مانع می شد. حضرت فرشته گفتن که پس صبر کنیم تا فرمان جدید بیاد و اون لحظه اونقدر درد کشیدم، تمام وجودم شده بود درد. از این که فکر کردم که وای خدایا این همه راه اومدیم، مبادا فرمان جدید این باشه که من بخوام برگردم. یک آن تمام وجودم شد درد، زخم، اون همه شادی، اون همه شعف حالا جاشو عوض کرده. شدم تأسف، شدم اندوه و دلم میخواست که این اتفاق نیفته. دلم میخواست که کائنات با این تقاضای پدرم مخالفت بکنن و بگن که نه نمیشه، ما نمیتونیم برش گردونیم، اوکی بذار ایشون مثلا دیگه برن. من واقعا دلم میخواست که این اتفاق بیفته و حتی رفتم زیر بال فرشته قرار گرفتم با اینکه دیگه اون طنابو باز کرده بود. وقتی تأسف، یعنی وجود من شد تأسف و غم، چون ایشون گفته بودن که سوالی نپرسید و من هیچی نپرسیدم، اما رفتم خودمو چسبوندم به حضرت فرشته که از تیررس نگاه پدرم دور باشم، پدرم منو نبینه که منو بخواد برگردونه. حضرت فرشته به پدرم گفت ببینید حتی خودشون هم نمیخوان دیگه برگردن و پدرم همچنان اصرار میکرد. یادمه ملتمسانه میخواست، میگفت دختر منو به من هدیه بدید، نبریدش. و خیلی گریه میکرد، خیلی ناراحت بود. و جالب پدر من اون سال که من این رو دیدم
در قید حیات بود. چند سال بعد فوت کردن پدر، ولی همچنان ما اونجا ایستادیم. من هم به رسم ادب و به رسم احترام گوش دادم و گفتم چشم، من وای میستم و اینجا گوش به فرمان هستم که فرمان جدید بود. خب فرمان جدید اومد دیگه. فرمان جدید اومد که من باید برگردم به زمین، با اینکه دیگه مأموریتم تموم شده بود اون لحظه. انگار باز مأموریت جدید و زندگی جدیدی به من واگذار شد به خاطر التماس‌های پدر. و اونجا سیستم گفتمان با زبان نیست، اونجا یه روشی مثل تلپاتیه. یعنی هر چیزی که تو ذهن داری میتونی به طرف مقابل اونو بگی. و پدرم با فرشته اینجوری صحبت میکردن، با زبان صحبت نمیکردن، از فرمول تلپاتی استفاده میکردن و با هم دیگه میتونستن اطلاعات رد و بدل بکنن. و چیزهایی که دیده بودم دقیقاً همه‌اش توی خواب دیده بودم. مثلا من میگم تو فصل قبلم گفتم که پدرم اومد توی خواب، دیدم پدرم اومد با ماشین منو برگردوند. اینا رو میخوام بگم. و من باز پدرم رو دیدم که اومد انقدر التماس کرد و نمیدونم حالا چه کسی، بالاخره تقدیر من اینجوری بودش که باز دوباره من برگردم. چه کسی اینقدر قدرت داشت که خب فرشته گفت نمیتونم. من اینو میخوام بگم، قدرت اونقدر بالا بود، این قدرت تصمیم گیری. فرشته گفت من نمیتونم. فرشته که اینقدر مقتدر بود، اینقدر قدرت داشت، اینقدر خوب برنامه‌شو میتونست مدیریت بکنه، اون لحظه گفت من این کار رو نمیتونم من انجام بدم، در توان من نیست دخترتو بهت برگردونم. اما یک تصمیم گیرنده بالاتر از اون تصمیم گرفت برای بازگشت من، علی‌رغم میل باطنیم. من تا لحظه‌ای که وارد کالبدم بشم بسیار گریستم، بسیار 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 گریه کردم. اونقدر که فضایی که برمیگشتیم پر از اشکای من بود. اشکایی که میریختم همراه با جرقه هایی بود که انگار دل کائنات رو به درد می آورد. من برای بازگشتم اصلا نمیخواستم. به سختی با فرشته خداحافظی کردم. بعد هم که مسیر رو اومدیم و به من گفت که ناراحت نباش، قصه نخور، من به تو قول میدم که دفعه بعد که اگر بخواد چنین تجربه‌ای برات اتفاق بیفته یا چنین واقعیتی یا چنین موردی برات اتفاق بیفته، من باز همراهت خواهم بود، ولی این بار تو رو با خودم میبرم دیگه تو آسمونا. و این خوشایند من بود، دلم میخواست همینو بشنوم. گفت مدت کمی باز برمیگردی، مدتی برمیگردی، یه عمر دیگه خواهی داشت، یه انتخاب دوباره‌ای خواهی داشت و برای برگشتت ناراحت نباش. اون خونه تو یعنی باز هم مال تو خواهد بود. من هم همراهی تو رو میکنم. فقط تو گریه نکن، فقط تو ناراحت نباش. برو و این کارهایی که بهت میگن دیگه انجام بده. اینا خوشایند من شد. یعنی اینا تسکین دل من شد. اینا تسکین درد من شد. و بعد اومدم توی اون قسمتی که برگشتیم، خیلی اومدیم پایین و دیدم که حضرت فرشته منو، که من یه روح بودم، یه من شگفت انگیز رو گرفتن و اون جسدم رو از اون بالا من دیدم یه چیز افتاده اونجا، یه جسمی افتاده اونجا، یه کالبدی افتاده اونجا، حرکت نمیکنه. مثلا جسم سیاهی افتاده اونجا، هیچ حرکتی هم نداره. و بعد این روح اومدیم پایین، همینجوری اومدیم پایین از کره زمینم، باز دوباره اومدیم داخل کره زمین شدیم، اومدیم پایین تا اون منطقه، بازم اومدیم اونجا. بعد حضرت فرشته ما بین جسد من
و اون قسمتی که خود ایشون بود دیگه پاهاشو رو زمین نذاشت. یه چند صد متری، نمیدونم حالا چند صد، شاید نگم کیلومتر، شاید کمتر از اون، خیلی اومد پایین، به طوری که این روح رو گرفت. یعنی دیگه این روحی که میتونه اینقدر بسیط بشه، اینقدر بزرگ بشه، بازم میتونه کوچولو بشه. این خاصیت شگفت انگیزی که روح داره اینه که هر چقدر که میتونه فضا رو در اختیارش قرار میدی میتونه بزرگ بشه، اطلاعات بگیره. و وقتی که به روح برنامه جدید میدن، یعنی فایلش رو بهش میگن این فایل جدید رو دیگه بهت دادیم، یعنی باید دیگه کوچولو بشی، بازم بری توی اون جسمی که مثلا حالا چقدر 160 سانت 190 سانت، حالا هر چقدر اون طرف سایزش چیه، قالب اون باید بازم بشی، باید بری بازم توی اون قالب. این روح میگه باشه، حتی اگر علیرغم میلش باشه این روح مجبور اطاعت بکنه. وقتی بهش فرمان از بالا میدن، روح باید خاصیت تعبدی داره، میپذیره حتی اگر مخالف باشه با این موضوع، و به سختی باز میاد توی اون جسم جفت و جور میشه. بعد وقتی که اومد قشنگ دقیقاً اومد این بالای جسد، این روح رو گرفت و پرت کرد توی اون جسم، اینجوری دیگه ولش کرد. وقتی که ولش کرد پرت شد. تا لحظه‌ای که فرشته پیش من بود من اصلا پرت نمی شدم، ولی وقتی که فرشته ولم کرد که برگرده، منو پرت کرد توی کجا؟ تو اون جسمم، توی این کالبدم. یعنی از اون بالا وقتی نگاه کردم به خودم، اولین چیزی که توی زمین وارد شدم گفتم وای خدای من، باز به این جای سیاه تاریک وارد شدیم. یعنی اون جسمو که دیدم دقیقاً این جمله رو گفتم وای بازم میخوایم وارد این جسم سیاه تاریک بشیم. عجب جای زمختیه. با خودم همینجوری داشتم صحبت میکردم و اشک میریختم. جالبه، و اشک میریختم، چنان گریه میکردم، دل فرشته به من سوخته بود. و بعد وارد جسم که شدم، انگار یه چیزی مثل قفل صندوق، نمیدونم چجوری بگم، یه چیزی که چفت شد، صدا داد، یه چیزی که صدای تق، انگار یه چیزی بیفته جاش باشه، انگار یه صندوقیه چفت داره، این صندوق چفت شد داخل کالبد. باز دوباره بنده خدا قفل شد، اینجوری میخوام بگم، قفل شد. و بعد دیگه من به هوش اومدم و بازگشت من به زمین همراه با این بود که دیدم چقدر همکارام مثلا خوشحال شده بودن وقتی که دیدم من به هوش اومدم و چقدر انتظار حیات منو میکشیدن، چقدر داشتن گریه میکردن. من با این که دلم نمیخواست برگردم، ولی وقتی که دیدم همکارام اینقدر ناراحتن، اینقدر گریه میکنن و مضطربن، یک آن به خودم اومدم و خب گفتم که حتما این درست بوده که من برگشتم، ولو اینکه خیلی مطابق دلم نبوده، مطابق علاقم نبوده. خداوند انسان رو، این تجربیات رو به بعضی از انسان‌ها نشون میده، این مسیرها رو نشون میده، انقلابی در درون اونها به وجود بیاره. یک فردی که اینها رو تجربه میکنه، این تجربه‌گر، به اعتقاد من این انقلاب اول از خودش شروع میشه، از درون خودش شروع میشه و بعد شاید کسی دیگه این حس بکنه، این تغییرات رو حس بکنه. من این انقلاب، این زیر و رو شدن خودم در زندگی رو دیدم. این تجربه‌گر آدم مذهبی نمیشه. من به نظر من نمیتونم بگم یه تجربه‌گر مذهبی شده، اما معنوی شده. یک تجربه‌گر عالم معنا رو از نزدیک دیده. من به این تجربه‌گرا میگم خبرنگارای ماورایی. به نظر من اینا خبرنگارایی هستن که رفتن توی موقعیتی یه گزارشی تهیه کردن که در اختیار عزیزان دیگه قرار بدن. هر خبرنگار ماورایی از یک منطقه فیلم برداری میکنه، گزارش تهیه میکنه، هر کدوم با کیفیت خودش.
با اون لوکیشن خودش میاد اینها رو تعریف میکنه. حتما نباید همه ما یه چیز رو تجربه بکنیم. شاید تجربه من تجربه عزیز دیگه نباشه، یا شاید تجربه گر عزیز دیگه یه چیز دیگه تجربه کرده که قاعدتا مال من نیست. این تجربه مال من بود. من سعی کردم اینو بکر واو به واو چیزهایی که یادم اومد در اختیار عزیزانم قرار بدم. من سعی کردم این جزئیات رو به صورت کتاب بنویسم. این جزئیاتی که گفتم حاصل سالهای ساله. اینجوری نیستش که من شب نشستم اینا رو نوشتم. اینا شب تا صبح به یاد من نیامده. هر دفعه یه چیز کوچولو یادم اومده، مثل قطعات پازل اینا رو کنار هم قرار دادم تا یه چیز کلی از اینا بیاد و من سعی کردم این امانت رو در اختیار توی عزیز قرار بدم. چیزی که حس کردم، من رفتم خبرنگار بودم، خبرنگار ماورایی بودم، من اونا رو دیدم و میخوام به توی عزیز اینا رو تقدیم بکنم و بگم. یک شخصی که برمیگرده یه مسئولیت جدید، یه به قول خودشون یه رسالت جدید، یه مأموریت جدید به انسان باز بخشیده میشه که انسان شاید پخته تر عمل بکنه. من در شرایطی قرار گرفتم وقتی که اینها به یادم اومد، یکی این که واقعا خدا رو شاکر بودم. خدا منو قابل میدونست، این مسیر رو به من نشون داد، این چیزای جالب رو به من نشون داد، این چیزای پر از هیجان رو به من نشون داد و این حافظه رو به من داد. خدا رو شکر میکنم، خدا رو شاکرم. این حافظه رو به من داد که من بتونم اینا رو بنویسم، اینا رو بتونم صحبت بکنم، نقل بکنم. شاید، نمیدونم، شاید یه عزیزی، یک نفر، دو نفر یا از این چیزهایی که من گفتم حس آرامش پیدا بکنه. خود من بعض وقتا این چیزها رو وقتی فکر میکنم خیلی آرامش پیدا میکنم. شاید باورتون نشه، صادقانه بگم بعضی وقتا زندگی به آدم خیلی فشار میاره. آدم یه جوری انگار میخواد در بره از بعضی از افکار. باور کنید لحظاتی میشه که من چشممو میبندم و به این خاطرات خودم فکر میکنم، به این تجربه خودم فکر میکنم و لذت میبرم و آروم میشم. این سکوت، این زیبایی، عالم ماورا عالم سکوته، عالم زیبایی، عالم درونه. وقتی که من لحظه‌ای که متولد شدم، عالم بیرونم رو که توی ماورا قرار گرفتم دقیقاً درک کردم و این به آدم آرامش میده. هیچ چیزی نمیتونه تو زندگی جای این سکوت و جای این آرامش رو بر آدم پر بکنه. من برگشتم به زمین با یک مسئولیت دیگه، اینکه مادر شدم. خداوند منو قابل دونست، به من فرزندانی رو عطا کرد، اینکه حس شهود خوبی به من داد، اینکه طبع شعر خوبی به من داد. بعض وقتا می نویسم نمیدونم مخاطبم کیه، حتی نمیفهمیدم مخاطبم کیه، برای چی دارم میگم. و بعد یادم میاد میگفتم من اینو اونجا دیدم، به خاطر این شعر رو گفتم، این بیت شعر رو گفتم یا این متن ادبی رو نوشتم. و خداوند آدم رو قابل میدونه وقتی که برمیگرده یه مسئولیت جدید بهش بده. خانواده هایی که روحاً به هم دیگه تعلق داریم، خانواده هایی که وجه اشتراک بین ما هستش. من حتی الان انقدر دلم میخواد تمام این تجربه گرا رو یه جا خودم همشون رو بتونم ملاقات بکنم، باز دوباره پای صحبتشون بشینم. هر جا که میبینم که صحبت میکنن خودم میشینم گوش میدم، میگم ببینم این خبرنگار ماورایی از کدوم منطقه خبر آورده، این کجا رفته، چه شکلی بوده و هنوز برام جالبه. اونقدر چیزهای جالب هست، اونقدر چیزهای زیاد جالب هست، پر از هیجان هست که واقعا آدم دلش میخواد که اینها رو درک کنه و اینا رو بفهم. ممنون خانم مدبری عزیز که تجربه با ارزشتون رو با ما به اشتراک گذاشتین. خانم مدبری شعری دارین به ما هدیه کنین؟ من به راه میاندیشم، به نور، به اوج گرفتن، به پرواز، به آنجا که نشانه ستاره های نقره‌گون شبهای بقای تابان من بود میاندیشم. من دوباره نور خواهم شد،
و در کهکشان شب‌های تار نورافشانی خواهم کرد. من عطر خواهم شد و فضای تهی بقا را چون ماورای وجود هستی بوسه خواهم زد. من دوباره سبکبال چون شاهین اقبال به پرواز در خواهم آمد و از گوشه آسمان قرارم به تو نگاه خواهم کرد.